बेखियानू नजर कोई आवे ना अखियानू नजर कोई आवे ना अखियानू तू दिसदा तेनू मेरी नजर लग जावे ना अखियानू तू दिसदा گوش کنین. میخوام باهاتون حرف بزنم. بهتون قول میدم از این به بعد دیگه هیچ وقت بلال رو نمیبینم. الحمدلله. هیچ وقت باهاش حرف نمیزنم. سبحان الله. حتی دیگه در موردش فکرم نمی کنم. فقط یه شرط کوچولو دارم. چه شرطی؟ منو از اینجا ببرید. منو ببرید خونه. پشت این قولت یه نیت شومی هست. خیلی خوب میدونم. نه، دارم بهتون قول میدم. حتی قرآن بیارید من دستمو بذارم روش قسم میخورم واسه دیدن اون نمیرم خونمون. ببین تو کجا میتونی بمونی و کجا نمیتونی بمونی و من نمیتونم تصمیم بگیرم. پس باید این تصمیمو بگیرید. من باید کجا بمونم و کجا نمونم. شما شوهر من هستی. باشه، من در این مورد با جناب شیخ صحبت میکنم. ایشون هر راهنمایی که بکنن من بهش عمل میکنم. این که من با کی حرف بزنم و با کی حرف نزنم تصمیمشو شما میگیری. پس چرا از حرف شیخ رو میگردونید؟ نه خیر اینطوری نیست. من حتی فکرشم نمیتونم بکنم که از حرفای شیخ رو برگردونم. ببین اون یه سری رازها و اشاره ها پشت حرف و احکاماتش هست که من و تو نمیتونیم بفهمیم. از عهده من و تو خارجه. که اینطور. پس این یعنی شما به گفته اون منو بردین دیدن بلال، درسته؟ و به دستور اون بدونه دیدن بلال منو برگردوندید. ببین تو الان قول دادی که دیگه بهش فکر نمی کنی. حالا بازم ازش حرف میزنی که. در ضمن شالتو درست کن، سرت کن. من واسه این قول یه شرط گذاشتم. تا وقتی من تو این خونه باشم در مورد بلال فکر میکنم و ازش حرف میزنم و تلاش میکنم که ببینمش و بیشتر از اینم میتونم انجام بدم. بهش بگو نه. بگو حتی اگه به بلالم فکر میکنی فکر کن، اما هیچ وقت به رفتن از اینجا فکر نکن. جناب شیخ الان مقام ایشون فرق کرده. من دیگه نمیتونم بهش سخت بگیرم جناب شیخ. چرا؟ جناب شیخ من قبلا با اون یه نسبت دیگه داشتم. به هر حرف و هر خواسته که داشت گوش میدادم. الان یه نسبت دیگه باهاش دارم و با هر حرف و خواستش مخالفت کردم. جناب شیخ الان اون یه مقام دیگه‌ای داره و الان اطاعت از فرمان اون برای من واجبه. در مقابل فرمان من فرمان کسی دیگه برتری داره؟ به هیچ وجه جناب شیخ. در مقابل فرمان من فرمان کسی دیگه برتری نداره. من تو این جایگاهی که نشستم همگی باید جلوش تعظیم کنن و سر فرود بیارن. هیچ چیز دیگه برتر نیست. هرچی شما بگید شیخ، هرچی هم بفرمایید.
کمک مورد نظر فعلا در دسترس نیست. الو، شما کجایین؟ کلی زنگ زدم، هیچ کس جواب نمیده. ما که سرمون شلوغه، به مردم غذا میدیم، واسه بالا رفتن درجه و مقامت نظری میدیم، 4 دیگه بزرگ غذا پختیم، داریم پخشش میکنیم. به ما هم ربطی نداره که تو اونجا چی میخوری. مینو، به مامانم بگو بیاد منو از اینجا ببره. اون چرا بخواد ببرتت گلی؟ اون که افتخار نصیبش شده، بین اهل محل، دوست، آشنا سرش بلند شده. احتمالاً چند روز دیگه خونه ما هم زیارتگاه میشه، از خونه ما به اسم تو دعا میبرن. آره مینو، نمیتونم طولانی حرف بزنم، همین الانم یه خدمتکار به خاطر من اخراج شده. گلی اون زمان میتونست بیاد دنبالت که تو دخترش بودی، الان یه پیشوا شدی، دیگه نمیتونه ببرتت. اینجا خیلی داره در حقم ظلم میشه، شرایط خیلی بده، نفسم بالا نمیاد، حتی نمیتونم بگم چه اتفاقی داره میفته. خواهش میکنم لطفاً به مامانم بگو بیاد منو از اینجا ببره. تو الان فقط یه راه پیش روته. چی؟ فرار کن. فرار کنم کجا برم؟ با بلال برو. ترجیح میدم خودمو بکشم. ببین گلی، اون خیلی جدیه، میخواد تو رو از اونجا بکشه بیرون. مینو مزخرف نگو، گوش رو بده مامانم. دارم راست میگم دختر، باور کن قسم میخورم. اون دیشب اومده بود اینجا، میگفت داداش هارونو میکشه تا تو آزاد بشی. باور کن راست میگم. بهش بگو با کشتن هارون هیچی به دست نمیاره. هارون که خودش یه مهره سوخته و بدبخته. گلی، الو؟ با کی حرف میزدی؟ با مینو حرف میزدم، دخترمو. چرا با گوشی خدمتکارا حرف میزنی؟ به مینو بگو که به این زنگ بزنه. نه خیر جناب شیخ، حرفم تموم شد. بهت گفته بودم که جایگاهت عوض شده. فاصلتو با خدمتکارا حفظ کن. چشم جناب شیخ. هارونم شامل مریدا و خدمتکارا میشه. من اونو به عنوان خدمتکار برات انتخاب کردم، برای نیازهای کوچیک و اگه کاری چیزی داشته باشی. ولی اگه خواسته و خواهش بزرگی داشتی به خود من بگو، من برآوردش میکنم. اگه زیاد بهش رو بدی اون تلاش میکنه که برات شوهر بشی، بعدش اذیتت میکنه و به تو نزدیکتر میشه. و تو اینو خیلی خوب میدونی که من با اون چه رفتاری میکنم و با تو چه رفتاری. تو بهش گفتی که میخوای از اینجا بری، درسته؟ چرا؟
چون من یه دختر معمولیم و میخوام مثل یه دختر معمولی زندگیمو بگذرونم. اون مقامی که شما میخواین به هم بدین لیاقتشو ندارم. اینو میتونستی به منم بگی. پس چرا اونو به عنوان شوهر جلوی من فرستادی؟ چون شما منو به خاطر حاج خانوم اینجا نگه داشتین. پس من اگه خودم ازتون اینو میخواستم این گستاخی میشد. پس میخوای از اینجا بری؟ چون تو فکر میکنی یه دختر معمولی هستی. بله. خیلی خوب گوش کن. منم میخوام مثل یه مرد معمولی زندگیمو بگذرونم. واسه همین مانعت میشم از اینجا بری. منبر و مقام تو برای بقیه مردمه. ما پشت این پرده ها میتونیم زندگی معمولی داشته باشیم. فکر رفتن از اینجا را از ذهنت بیرون کن. قبلا به بهونه خانم نگهت داشتم. اما الان به خاطر خودمه. داداش بلال، شما اینجا چی کار میکنی؟ میخواین منو از خونه بندازن بیرون؟ باهاش حرف زدی؟ آره، چند دقیقه پیش حرف زدم. خب به چی گفت؟ داداش بلال، من بهتون یه توصیه کنم. شما زندگی تو خراب نکن. اونو فراموش کن و زندگی جدیدی شروع کن. مینو، من بدون اون حتی نمیتونم زندگی خودم رو تصور کنم. اینطوری نمیشه داداش بلال. اون شجاعتشو نداره. اگه شجاعتشو داشت رو زخت صداشو بالا اون روز نمیبرد. تنها بود. من الان کنارشم. اون دیگه مرده داداش. داداش بلال اونو توی قبر گذاشتم. من از قبر میکشمش بیرون. حتی اگه لازم باشه خودم میرم تو قبر دفن میشم. با کشتن داداش هارون هیچی درست نمیشه داداش بلال. بازم آزاد نمیشه. دیگه اونو توی قبر گذاشتن. بالای قبرش هم یه پرچم گذاشتن. پرچم تو پیشوایی. فقط یه بار یه کاری کن باش حرف بزنم. دیگه هیچی ازت نمیخوام. من چطور میتونم کاری کنم باهاش حرف بزنی؟ من که خودم نمیتونم باهاش حرف بزنم. اون که توی یه زندون حبس شده است که خودش هم نمیتونه صدای خودشو بشنوه. نه خیر، گلی برای تو مرده، برای من نمرده. اگه باش حرف زدی پیغام منو بهش برسون که من برای اون زندم و بهش بگو اونم برای من زنده بمونه. ما حتما همدیگه رو میبینیم. حالا میبینی.
حتما دیگه همه چی رو شنیدین زنم. آره، همه چی رو شنیدم، اما از این به بعد نمیخوام بشنوم. من دیشب بهت گفته بودم که از دخترم دور باشی. حالا اون به مقام والایی رسیده. این بچه با زیاد میتونه اونو از اون مقام بکشه پایین. دیشب بابات میخواست کتکت بزنه و من نذاشتم، مگه نه؟ کاری نکن خودم کتکت بزنم. دختری نادون. گلسوم، این هدیه هایی هست که موریتا برام آوردن. لطف کردن، مهربونی کردن، شاید خواستن خوشحالم کنن. حالا ببین، وقتی بازش کنم همش برای پسرمونه، تا جایی که شیخ هم برای بچه آیندمون اسم باباشو انتخاب کرده. اما میدونی من چی میخوام؟ دختر. اما دعا میکنم پسر باشه، چون دختر فقط مال خودمه، اما پسر برای این جایگاهه. گلسوم، زنهای ما هر چقدر با استعداد باشن، ولی صاحب منور فقط یه مرد میتونه باشه، و من نمیخوام دختر منم با اون مشکلاتی روبرو بشه که من شدم. یه چیزی بهت بگم، جناب شیخ طراحی مد میخوند، اما به همه گفته بود که مدیریت بازرگانی میخونه، اما به خاطر من نتونست درسشو تموم کنه و نتونست به طور کامل از این جایگاه لذت ببره. حالا فکر کن اگه اون به باباش بره و بخواد طراحی مد بخونه چقدر براش بد میشه. خیلی بد میشه. گلسوم، از وقتی که تو اومدی دیگه به اون شدت دختر نمیخوام. حاج خانم، من میخوام دوباره برگردم خونمون. چی آوردی طاهره؟ نظریه. چند دقیقه قبلم آوردن، حتما اشتباهی آوردی. نه، اونم من فرستاده بودم، اما اینو مخصوصاً برای تو آوردم تا با دستای خودم دهنت بذارم. من خوردم طاهره. اونی که خوردی یه نظریه معمولی بود مهرنگار. اینو برای فهموندن درجه و مقام دخترم برات آوردم. آره اونم فهمیدم. نه فهمیدی. اگه که میفهمیدی پسرت رو پشت بوم خونه من نمی اومد. من خیلی تلاش کردم مانعش بشم، اما با اتفاقایی که براش افتاده نمیتونه خودش رو کنترل کنه. برای اون بدتر از اینم میتونه اتفاق بیفته مهرنگار. اومدم همینو بهت بگم که گلسوم الان فقط دختر من نیست، بلکه خواهر حاج خانومم هست و اینجور خانواده ها نمیذارن اسم زناشون رو زبون نامحرمی بیاد. اینم بهش گفتم. یعنی تو میخوایی برای همیشه اونو از دست بدی؟ اون که دیگه چیزی ازش نمونده، چطوری برام بمونه؟ اونو حتی از خودشم گرفتن. حرفای کتابی برای من نزن. من فقط اومدم اینو بهت بگم که مانعش شو، مواظب باش. این حرفا نباید به گوش جناب شیخ برسه، بعدش نگی نگفتی ها. نه خیر طاهره، اون قبول نمیکنه، چون جناب شیخ و حاج خانومت اونو به اینجا رسوندن. برو بهشون بگو همونطور که یه دعای دروغکی به گلسوم داده بودن که بلالو عاشقش بکنه، همونطور که یه خواب دروغکی گفتن و خواستن این وصلت سر بگیره، همونطوری هم یه دروغ بگن و اونو از این دیوونه بازی آزاد کنن.
تو داری به مرشدین ما میگی دروغگو ها؟ نه خیر طاهره، من نمیگم اونا دروغگوان. اونا همچین کاری انجام دادن. برو و از حاج خانومت بپرس که به خواسته اون جناب شیخ دروغ به این بزرگی رو گفته. شیخ برو بیرون. درو ببند و برو. بله جناب شیخ. بیا اینجا کنار من. بیا بشین. نه خیر، اینجا کنار من. بشین. اینو ببین. این اون دختر است. و این منم. میدونی اینجوری، تو این حالت اینجوری ساعتها سر روی شونم میذاشت و با هم حرف میزد. ساعتها. و بعدش یه روزی اومد تو زندگیم که من سرش از شونم برداشتم و برای همیشه اومدم اینجا. من اینطوری باز میخوام سری روی شونم باشه. اما این بار تو سالها گذشت اما من دوباره اینو به دست آوردم. تو چهره تو. اگه باور نمی کنی اینو ببین. ببین. اینو با دقت ببین گلسوم. همون چشما، همون صورت، همون صدا، همون بوی خوب. کاملا شبیه اونی. نه خیر جناب شیخ، جای من اینجاست. پیش قدماتون جایگاه من اینه. خیلی خوب. پس منم اینجا پایین میشینم پیش قدم های تو. همون جایی که جایگاه توه. محض رضای خدا جناب شیخ، من از خودتون دور نگه دارین. من میسوزم اگه وارد این محدوده بشم. من میمیرم، نفسم میگیره، از اذیت میخوام جیغ بزنم. باشه جیغ بزن.
داد بزن. همه رو با خبر کن. بعدش چی میشه؟ اون وقت من به همه میگم که این دختر توهم زده. شاید به درمان نیاز داره و تو رو جایی حبس میکنم که فقط تو باشی و من باشم. کس دیگه اجازه ورود نداره. تو چرا نمیفهمی؟ من بدون تو نمیتونم زندگی کنم. تو نمیتونی منو ول کنی یا بری. من چرا عصبانی نشم مامان؟ اونجا گلی داره میمیره، اما اینجا همه به فکر شادی و خوشحالی خودشونن. واسه چی داره میمیره؟ به خاطر کلکل نکردن با تو داره میمیره یا واسه حرف نزدن و ندیدن بلال جونش داره در میاد؟ مامان جون اون اونجا حبسه. حرف زدن، بیرون رفتن، نشستن، همه چیو به روش بستن. حتی راحت نمیتونه گریه کنه. پیشواها باید همینطوری باشن. تو در مورد حاج خانم نشنیدی؟ از وقتی به دنیا اومده یه بارم بیرون تفریح نرفته. مقام و منزلتو که کسی همینطوری الکی به دست نمیاره. همچین مقام و منزلتی بره به جهنم. بیادبی نکن. تو چرا به خودت فکر نمی کنی دیوونه؟ رفتن اون چقدر به سود تو شده؟ ببین آدمی مثل حاجی عبدالغفار پولدار واسه خواستگاری از تو به باباتی اشاره ای رسونده. میدونی؟ نصف مغازه‌های رنگرزی مال اونه. آهان، واسه همین از تعریف کردنش اصلا خسته نمی شدی. منم فکر کردم که گلی چرا اینقدر برای شما دختر عزیز دردونه ایه. هی دختر یه دیوونه، داداشتم از این موضوع نف برده. مریدای اونجا اونو تاج سرشون کردن. شما از اون روزی بترسین که از این موضوع بابا هم نفی ببره. یه زن موریدی بیاد و بشه هووی شما. چرت و پرت نگو دختر احمق. هرچی از دهن در میاد میگی، معنی حرفاتو نمیفهمی. چون که راست میگم. یه چیزی ازت میپرسم. توقع دارم راستشو بگی. تو داری چی کار میکنی؟ میرم خونه خودم. اینطوری نمیتونی بری. چرا میتونم برم؟ دختر عقل تو از دست دادی؟ تا وقتی جناب شیخ اجازه نداده نمیتونی از اینجا بری. اون هیچ وقت بهم اجازه نمیده از اینجا برم. ببین وقتی زمانش برسه اجازه هم میده. زمانش هیچ وقت نمیرسه. ایشون رو کراس بهم گفتن. خب درسته، حتما یه مصلحتی، یه دلیلی براش هست. چه دلیلی؟ چه مصلحتی ها؟ شما برو ازش بپرس. من؟ توبه من جرئت ندارم که از جناب شیخ چیزی بپرسم و از خانواده تو هم هنوز از جناب شیخ کسی دلیل دستوراتشو نپرسیده. اما شما که میتونین بپرسین. من زنتونم، شما شوهرم، این ما عقد کردیم. برین ازش بپرسین چرا ما رو اینجا نگه داشته. من حتی زمانی که عقدمونو میبست نتونستم جرئت کنم سوال بپرسم. پس الان چطور میتونم؟ پس معنیش اینه که عقد من و شما طبق شرع نیست، بلکه دستور جناب شیخه. چه مزخرفیه که داری میگی؟ من مزخرف نمیگم. خواهش میکنم تلاش کنین بفهمین. برین ازش بپرسین که چرا ما رو اینجا نگه داشته. واسه چی آخه؟ چرا شما اینا نمیفهمین؟
ببین گلسوم، مصلحت و حکمت و اون بهتر میفهمه. ما نباید ازشون سوالی بپرسیم. مصلحت عقد من و تو، مصلحت نگه داشتن من و تو، مصلحت این سختگیری بهت، اینو فقط جناب شیخ میدونه. صلاح من و تو به همینی که ما همینجا بمونیم و سرمونو خم کنیم و ساکت باشیم. پس شما ساکت بمونین و سرتون رو خم کنین، اما من از اینجا میرم. تو از اینجا نمیری. من از اینجا میرم. بهت گفتم هیچ جایی نمیتونی بری. گفتم من میرم. تو هیچ جایی نمیری. بین گلسوم و هارون چه خبره؟ چه خبره؟ فکر کنم داره بهش ظلم میکنه. شما چرا فکر کردین که اون داره بهش ظلم میکنه؟ پس گلسوم چرا وسط کشمکش خونه رفتن یهویی ساکت شده؟ خدمتکار به هم گفت که هارون عصبانی شده و واضح سرش داد زده که لازم نیست وسایلتو جمع کنی. ما هیچ جایی نمیریم. خب خانم، ممکنه همچین چیزی گفته باشه. وقتی من اجازه دادم، اون چه کسی هستش که مانعش بشه؟ خیلی براتون متاسفم خانم که شما فقط گلسوم رو میبینین، اما اون پسر یتیم هارون رو هیچ وقت نمیبینین. چون در حق اون بی‌انصافی نشده. گلسوم پیش من قسم خورد که نه بلال رو میبینه و نه باهاش حرف میزنه. خانم، موضوع بلال نیست. شما نمیدونین چه رفتار بدی باهاش میشه و چطور زندگیشو با بدبختی و پریشانی اونجا میگذرونه. حتی فکرشو نمیتونین کنین. اون قبلا هم اونجا مثل غلاما زندگی میکرد. همه کارای اونا عقب افتاده. خود غنی و مجیدم اومدن پیشم التماس کردن که حاج خانم محض رضای خدا اونو بفرست. هارون نمیخواد دوباره برگرده، چون میترسه که گلسوم و اون دخترمش که هست بهش زهر بدن و بکشنش. آره قبول دارم که زود عصبانی میشه، اما اونقدر هم ظالم نیست. اون ظالم هست یا نیست؟ شما این ظلمو بهش نکنید. بذارید همینجا غلامیشو بکنه، اونم از بقیه چیزا آزاد کنید. باشه؟ حبیب الله، ما چرا این کارو نکنیم؟ اونو از غلامی گلسوم هم آزاد کنیم ها؟ گلسوم رو میفرستیم خونش و اونو اینجا نگه میداریم. همین جوریش هم بین اون دوتا رابطه زن و شوهری نیست. پس چه نیازیه که کنار هم بمونن؟ نخیر، من اصلا اجازه همچین چیزی رو نمیدم. اجازه؟ بله، اجازه. شنیدن این کلمه از دهنت خیلی عجیبه. اجازه؟ تو زندگیت اولین باره که استفاده کردی؟ چون الان لازم شده. برای کنترل شما یه جاهایی لازمه، چون شما گاهی نمیتونین خودتون رو کنترل کنین. هیچ کس هیچ جا نمیره. ببین گلسوم، این اتفاقایی که داره میفته همش به خاطر بالا رفتن مقامته.
اما خب تو نمیفهمی که چی برای تو خوبه و چی بد. تو الان داری همونطوری رفتار میکنی که تو بچگی از مدرسه فرار میکردی و میومدی خونه. بعدش من و زندایی جون تو رو به زور برمیگردوندیم به مدرسه. یادت میاد؟ بعد چند روز تو یه جوری شده بودی که من و زندایی جان تو رو به زور از مدرسه می آوردیم خونه. حالا ببین که دیگه همه چی یهویی چقدر عوض شد. اون زندگی شیطانی بلال کجا و مقامی که برابر مقام حاج خانومه کجا؟ اما تو چرا اینا رو نمیخوای بفهمی؟ تو میخوای از این بلندی بری پایین و کنار اون مینو بشینی؟ آره؟ کنار مینو که جایگاهش به اندازه یه مریدم نیست؟ فکر کن اون اندازه جاروکش اینجام نیست. ببین بعد چند مدت اون مجبور بیاد و دست تو رو ببوسه. فقط یه خورده صبور باش. این یه سفر واقعی به روحانیته. تو فقط دست جناب شیخ و ول نکن. اینجوری به مقصدت میرسی. و بیچاره ای مثل من وسط راه از پا میفته. بیا این آبو بخور. خیلی خوب باش. هر وقت عصبانیتت کمتر شد اون وقت بخور. به محبت نیاز نداری گلسوم. گلسوم تو نمیتونی حدسشم بزنی که من چقدر دوست دارم. اینقدر زیاد که خواهر بزرگم که مثل مادر برام میمونه بهت حسادت میکنه. و من و حبیب به همین دلیل دعوامون شد. واسه همین من میخوام از اینجا برم حاج خانم. من نمیخوام که بین شما بیشتر از این دعوا بشه. اینجوری ناراحتم. نه خیر، برعکس این لجبازی برای رفتنت بیشتر بینمون دعوا میندازه. چون توی زندگیم اولین بار حبیب سر کاری با هم مخالفت کرده. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.